5 تا جهاد داریم. 1 جهاد مالی، 2 جهاد تبلیغی، 3 جهاد تعلیمی، 4 جهاد سیاسی، 5 جهاد نظامی. تو توان شرکت در کدومشو داری؟ هر کدوم دوست داری بفرما. هر کسی به اون چیزی که توان داره و هنر داره و اختصاص داره شرکت میکنه. عالم نیستی، مالداری، جهاد مالی. من یه درد بگم اینجا. 3-4 سال پیش یک سفری به بنگلادش داشتم. در اجتماع جماعت تبلیغ، این حرکت مبارک خیرخواهانه، در اجتماع جماعت تبلیغ داکا شرکت کردم. وقتی که حضور مبلغین و از ایران خودمون شمردم 6 نفر یا 7 نفر بودن، در صورتی که در اجتماع رایبند 20,000 بالاترین درصد ایرانی ها هستند. علت پرسیدم، گفتن چون پول ویزا و بلیط و رفت آمد خیلی گرانه، 600,000 تومنه. رایبند با 50,000 تومن میره. پول لازم هست یا نیست؟ این 20,000 نفر نمیخواستن تو جلسه داکا شرکت بکنن، ولی پول در اختیار نبود. سال 79 استادی آمد یک کلاس آموزشی در بهزیستی بندرعباس گذاشت، گفت 500 شرکت دایناسوری اقتصادی بر دنیا تسلط دارن که 219 تاش آمریکاییه. یکیش مایکروسافته که 580 میلیارد دلار سپرده داشته در سال اون سالی که اون دکتر صحبت میکرد. مال مذهب نداره، مذهب مال مذهب صاحبشه. اگر تو مؤمن باشی مالت هم مؤمنه. اگر تو مؤمن باشی مالت مؤمن باشه، به غیر از راه ایمان خرج نمی کنید. جهاد تبلیغی، چقدر شبکه های ماهواره‌ای تبشیری ضد اخلاقی. جواب این شبکه ها را نمیشه با خطبه جمعه داد. خطبه جمعه محدوده. ماهواره من یه مثال بزنم. 2 نفر میخوان برن 50-100 کیلومتر 200 کیلومتر تبلیغ بکنن. یکی با پیغامبرازه سال 60 داره حرکت میکنه، بهترین و نخبگان علما توش نشستن، قرآن و کتاب و سیدی های خوب و سخنرانی و نوارهای فلان و جزوه های عقیدتی و ایمانی و اخلاقی توشه، با هول روشن میشه. بهترین علما هم توش نشستن. اما یه ماشین زانتیا مثلا مدل بالا، 4 تا شرابخوار و عیاش و مواد فروش، مواد، سیدی های مبتذل، کوتی های آبجو و شراب، فیلم های لختی، عکس های هنرپیشه ها تو ماشینن. تا تو بخوای ماشینت لو بدی، هول بدی، روشن بکنی، از کنار تو رد شده. اون کجا میره؟ همون جایی که تو میخوای تبلیغ دین بکنی، قرآن توضیح بکنی. تو زودتر میرسی یا اون زودتر میرسه؟ ابزار باید قوی باشه و سریع باشه. همه ابزار باید استفاده کرد. جهاد تبلیغی، جهاد تعلیمی. من یه آمار بدم. دکتر مشیری که از نمایندگان مجلس استان هرمزگانه، تو افتتاح مدرسه دانشکده تفسیر مدرسه سلطان‌العلمای لنگه میگفت که غرب ژن‌های برتر ما رو در اختیار دارن و به اونجا میکشونن. جهاد تعلیمی، میگفتن که آلمان 6,000 ژن برتر داره که هر ژن آلمانی برتر معادل پروفسور حسابی ماست. کشور ژاپن 5600، کشور ایتالیا سومه. کشور ما اونا از هر 1 میلیون نفر 6,000 ژن برتر دارن. کشور ما که این همه علاقه به علم دارن و استعداد دارن، از هر 1 میلیون نفر 1.5 نفر ژن برتر. نه اینکه ما ژن برتر نداریم، استعداد نداریم. استعدادها رو شناسایی بکنیم. معدل 20 رو بفرستید حوزه های علمیه، نه معدل 10 و 12. معدل 20 رو میفرسته برای پزشکی، معدل 10 رو میفرسته برای ملا شدن. بعدم خودش ازش انتخاب میکنه ملاها چی هم.
یعنی دین خدا فرزند معدل 20 تا رو ارزش نداشت که بفرستید حوزه علمیه. جهاد سیاسی و جهاد نظامی که این 5 تا جهاد تو هر زمینه‌ای که میتوانید باید سرمایه گذاری بکنید، اما جهاد نظامی هیبت مسلمانان است. زمانی که عالمی فتوای جهاد میدهد یا میگوید اعلام میکند که ما چند هزار نیروی انتحاری داریم که هر کدوم بمبی هستن میفرستیم سراغتون، دنیا میلرزد، چون اونها ندارن و فقط مسلمان ها دارند. نصرت بالرعب مسیفت وسط شهر. جا داره من از 2 قشر اینجا تشکر ویژه بکنم. یکی حضور پررنگ خواهرها که من دیشب در خدمتشون بودم و بهشون گفتم فکر نکنی حمایش محمد ابن اسماعیل بخاری است، این حمایش مادر محمد ابن اسماعیله. کسی که بچهش یتیم شد، این زن این بچه رو گرفت بود به بلاد حرمین که امام بخاری بشود. پشت محمد ابن اسماعیل که کتابش صحیح ترین کتاب بعد از قرآن هست، یک زن بزرگی نهفته است. امام بخاری در سن طفولیت و کودکی و نوجوانی یتیم شده. این مادر مسئولیت پذیر بوده و این فرزند رو در اون روز سخت با 1000 مشکلات و دشواری برد به بلاد حرمین که اونجا ملتقى العلماء هست و اونجا محل ملاقات علما از جهان اسلام است که این فرزند نابغه جهان اسلام بشود و لقب امیرالمومنین در حدیث بگیرد. این حمایش محمد ابن اسماعیل نیست، این حمایش مادرشه. و دوم انتظامات و قشر جوانی که واقعا نظم دادن به این جلسه. خدا قوت، نمیگم دستتون در نکنه، میگم خدا قوت، چون وقتی خدا و قوت میگیم انسان نیرو میگیره. از حوصله همه شما تشکر میکنم. از اونجایی که وقت کمه مقید میشم به وقت و خیلی مسائل بود و راهکارها که انشالله در فرصتهای مفتوح دیگری و مجال رو باز میکنیم برای بزرگواران دیگه. التماس دعای خیر از همه شما بزرگواران دارم. خداوند ما و شما رو همه حسن الخاتمه و خاتمه به خیر بگرداند. جزاکم الله خیر، موفق و مؤید و سربلند باشید و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا و نبینا محمد و علی آله و اصحابه و سلم اجمعین و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.